توی این پست میخوایم با هم یک نمونه پاپوش یله‌ای آموزش ببینیم که بافتش کاملا متفاوت از تمام نمونه هایی هستش که شما تا به الان دیدین. یک بافت فوق‌العاده ساده و راحت. کافیه که آموزش رو ببینید تا خودتون متوجه بشید که چقدر بافتش ساده هست. برای این بافت من از کانوای اکریل تاب استفاده کردم و قلاب شماره 2.5. برای سایز بندی هم از سایز 37 تا 40 آموزش دادم. کافیه که یک بار فیلم رو نگاه کنید تا برای این سایز هایی که گفتم به راحتی بتونید این پاپوش زیبا رو ببافید. برای شروع کار ما یک حلقه جادویی میزنیم و داخل حلقمون رو با 8 تا پایه بلند پر میکنیم. برای شروع کار باید 3 تا زنجیره بزنیم که معادل با یک پایه بلند هست. خب من الان 3 زنجیرم رو زدم داخل حلقه. 7 تا پایه بلند دیگه میبافم که مجموعش میشه با 3 زنجیره شروع کار مجموعش میشه 8 تا پایه بلند داخل حلقه. این 3 زنجیره یک پایه حساب میشه. 1 2 3 4 5 6 7 و این هم پایه 8. حالا این نخ رو میکشیم تا حلقه بسته بشه و میایم به 3 زنجیره شروع کارمون اتصال میدیم. 1 2 3 4 5 6 7 8. ما از شروع کار 3 تا زنجیره داشتیم، میایم به 3 زنجیره اینجا رو اتصال میدیم با پایه بسته. خب برای رج دوم پایه هامون اینجا 2 برابر میشه، یعنی روی هر پایه ما 2 بار بافت میزنیم. 3 زنجیره برای شروع کار میزنیم، دقیق کنار 3 زنجیره پایه بلندمون رو میبافیم. دوباره روی پایه بلند بعدی 2 تا پایه بلند جفت کنار هم میزنیم. 1 2. دوباره پایه بعدی 2 تا پایه. از رج اول ما 8 تا داشتیم، اینجا پایه هامون 2 برابر میشه 16 تا پایه. این روش برای از سایز 37 تا 40 یکی هست. خب این روش که پایه ها رو بافتیم و کامل شد، به 3 زنجیره ابتدایی روی زنجیره سوم با پایه بست اتصال میدیم. حالا اینجا ما یه دونه پایه رو جفت میزنیم، یه دونه تک. شروع کار با 3 زنجیره هست، کنار 3 زنجیره یک پایه بلند میبافیم. حالا پایه بعدی رو یه دونه پایه تک میبافیم به این صورت. پایه بعدی رو جفت میبافیم، یعنی 2 تا پایه کنار هم. 1 2. پایه بعدی رو تک میبافیم. به همین صورت این رج رو کامل میکنیم. آخرین پایه‌ای هم که باید ببافیم یه دونه پایه تک هست، چون شروع کار با پایه جفت بوده. بعد از اینکه این رج رو کامل کردیم میایم به 3 زنجیره اتصال میدیم. تعداد پایه های ما توی این رج به 24 پایه میرسه. برای رج بعد 3 زنجیره میزنیم، یک پایه بلند کنارش که میشه پایه جفت. 2 تا پایه بلند کنار هم. حالا اینجا به پایه های تک ما یه دونه اضافه میشه. رج قبل یه پایه جفت یه پایه تک داشتیم، اینجا یه پایه جفت 2 تا پایه تک داریم. الان من 2 تا پایه تک رو بافتم، بعدی رو جفت میبافم. 1 2. بعدی تک. 2 تا پایه تک، این اولی این هم دومی. تا انتهای رج به این صورت میبافیم. انتهای رج ما باید 2 تا پایه تک داشته باشیم و به 3 زنجیره شروع کار اتصال بدیم. خب این رج که پایه ها رو بافتیم میایم به 3 زنجیره اتصال میدیم. مجموع پایه هامون توی این رج میشه 32 پایه. خب حالا یک رج بدون اینکه پایه اضافه کنیم میبافیم، بعد مدل رو شروع میکنیم. یعنی 3 زنجیره میزنیم، میشه یک پایه، میایم روی پایه بلند بعدی اینجا یه پایه بلند میبافیم. روی تمام پایه ها رو یه دونه بافت پایه بلند میزنیم و توی این رج پایه هامون همون 32 تا پایه هست. بعد به این قسمت اتصال میدیم و مدل رو شروع میکنیم. خب من این رج رو هم کامل کردم، میام به 3 زنجیره ابتدایی بافت اتصال میدم و نخم رو قیچی میکنم. حالا باید با رنگ سبز کار رو شروع کنیم. ببینید 1 2 تا پایه میایم قبل از این پایه‌ای که از شروع کارمون داشتیم. از اینجا قلاب رو وارد بافت می‌کنیم و نخ سبز رو میاریم به داخل بافت. به این صورت. خب 3 زنجیره میزنیم. 1 2 3. این 3 زنجیره یک پایه بلند هست. 2 تا پایه بلند دیگه ما کنار 3 زنجیرمون میزنیم که در مجموع میشه 3 پایه بلند کنار هم. 1 2
و این هم 3. به این صورت یک زنجیره میزنیم از قسمت پایین، 1 2 خونه رها میکنیم، میام روی خونه سوم دوباره 3 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. ببینید این نخی که قطع کردین رو هم به این صورت بیارین داخل بافت. 1 2 3. دوباره یک زنجیره از قسمت پایین 2 تا خونه رو رها میکنیم. ببینید اینجا ما بافت زدیم. 1 2 میایم روی پایه سوم 3 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. 1 2 3. خب این روش برای سایز 39 و 40 مناسبه. برای سایز 37 و 38 به جای 2 تا پایه شما 3 تا پایه باید جا بذاریم و ادامه بافت رو به این صورت ببافید. خب بعد از اینکه این 3 تا رو ما بافتیم یک زنجیره میزنیم، دوباره از قسمت پایین 2 تا خونه رها میکنیم، میایم روی پایه سوم 3 تا پایه بلند کنار هم میزنیم. 1 2 و این هم 3. تا انتهای رج ما به این صورت میبافیم. به انتهای رج که رسیدین یک زنجیره رو میزنین و بافت رو به 3 زنجیره شروع با پایه بست اتصال میدین. این رج هم کامل میشه. دوباره نخ رو ما قیچی میکنیم. حالا نخ قرمز رو باید بیاریم داخل بافت. ببینید ما از اینجا که نخ رو قیچی کردیم میام یه خونه قبلتر از وسط 2 تا پای بلند ها، یعنی از اینجا قلاب رو وارد بافت میکنیم و نخ قرمز رو میاریم به داخل بافت. به این صورت اینجا یه دونه پایه میبافیم، 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3. میایم بین 2 تا پایه بلند بعدی دقت کنید بینش، یعنی وسط 2 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2. یک زنجیره میزنیم، میایم روی گل بعدی. ما 3 تا پایه بلند داریم، میایم بین 2 تا پایه بلند اول، یعنی این پایه بلند اول این پایه بلند دوم بینش، یعنی این وسط یه پایه کوتاه میبافیم، یکی دیگه کنارش 3 زنجیره میزنیم. 1 2 3. میایم بین این 2 تا پایه کوتاه. 1 2. یک زنجیره، میایم روی گل بعدی بین این 2 تا پایه کوتاه. 1 2 3 زنجیره. 1 2 3. 2 تا پایه کوتاه هم از این قسمت میبافیم. 1 2. ببینید ما برای شروع کار فقط از اینجا یه دونه پایه زدیم که وقتی بافت رو کامل شد به این قسمت میرسیم یه پایه دیگه میبافیم، بعد به اینجا اتصال میدیم. بعد یه نکته دیگه اینه که برای سایز 37 و 38 شما این 3 زنجیره رو بکنید 2 تا زنجیره که پاپوش گشاد نشه. به همین صورت ما این رج رو کاملش میکنیم. من رسیدم به انتهای بافتم. بعد از اینکه داخل این پایه رو بافتم یه زنجیره میزنم. حالا میام کنار این شروع رج که یک پایه کوتاه بافتم یه پایه کوتاه دیگه اینجا میبافم که بافتم مثل بقیه قسمت ها بشه. بعد میام به پایه اولم با پایه بست اینجا رو اتصال میدم. اگر شما حس میکنید که 3 زنجیره‌ای که برای این قسمت حالا بهتون گفتم بزنید، اگر پاپوش داره بزرگ میشه 3 زنجیره رو هم تبدیل کنید به 2 زنجیره. دوباره نخ رو قیچی میکنیم و باید این بافت رو تکرار کنیم، یعنی این بافت 3 تا پایه بلند با رنگ سبز. از کجا ما بافت رو شروع میکنیم؟ از نکنید این 2 تا پایه‌ای که ما از این وسط می‌خواستیم شروع کنیم، از اینجا ما یه دونه زنجیره داشتیم، از این زیر زنجیره باید بافت رو شروع کنیم. قلاب رو وارد بافت میکنیم، رنگ سبز رو میاریم داخل بافت، 3 زنجیره میزنیم. 1 2 3. 2 تا پایه بلند کنارش. 1 و 2. یک زنجیره. دقت کنید میایم بین این پایه و این پایه، یعنی اینجایی که ما پایه کوتاه زده بودیم از این قسمت که پایه کوتاه میزدیم، حالا 2 تا زنجیره یا 3 تا زنجیره، دوباره اینجا 2 تا پایه کوتاه. بعد قبل از اینکه این قسمت رو شروع کنیم قبلش ما اینجا یه دونه زنجیره میزدیم. حالا با رنگ سبز این 3 تا پایه بلند رو از زیر این 3 زنجیره باید شروع کنیم. 1 2 3. یک زنجیره، دوباره اینجا 3 تا پایه بلند. به همین صورت ما این رج رو میبافیم. خب به انتهای رج رسیدیم. 3 تا پایه بلند رو کنار هم میزنیم، یک زنجیره میزنیم و به 3 زنجیره ابتدایی روی زنجیره سوم با پایه بست این قسمت رو ما اتصال میدیم. دوباره نخ رو قیچی میکنیم و حالا باید با رنگ قرمز بافت رو شروع کنیم. رنگ قرمز همین طرح هستش، یعنی میایم
اینجا ما بین این دو تا پایه از اینجا قلاب رو وارد بافت میکنیم، نخ قرمز رو هم میاریم داخل بافت، اینجا یه دونه پایه ما میبافیم به این صورت. حالا حد فاصله پایه ها 2 تا یا 3 تا هست. من 2 تا زدم، یعنی اول 3 تا زدم دیدم گشاد شد بعد تبدیلش کردم به 2 تا که به شما هم گفتم اگر حالا شاید سایز 40 که مثلا داره میبافین خب پاش لاغر باشه پس باید 2 تا رو بکنید، 3 تا رو بکنید 2 تا. ولی اگر حالا برای پایه توپل میبافین همون 3 تا کافیه. 2 تا زنجیره میزنیم، میایم بین این 2 تا پایه بلند 2 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2. فقط شروع کار رو ما یه دونه میبافیم، رج که کامل شد میایم اینجا یک دیگه میبافیم، بعد به اولیه اتصالش میدیم. خب بعد از اینکه اینجا رو زدیم یک زنجیره میزنیم، میایم روی گل بعدی یعنی اینجا 2 تا پایه کوتاه میبافیم. این نخی که قطع کردین رو هم به این صورت بیارین توی بافت که سفت بشه. بعداً نخهای اضافه رو از سمت داخل پاپوش به هم گره بزنید و اضافه ها رو کلا قیچی کنید. 2 تا پایه کوتاه، 2 زنجیره، ما بین این 2 تا پایه کوتاه، 1 و 2. دوباره یک زنجیره، ما بین این 2 تا پایه کوتاه، 1 2 2 زنجیره، 2 تا پایه کوتاه هم از این قسمت. به همین صورت ما این رج رو کامل میکنیم. این رج که کامل شد تکرار این رج رو باید ببافین، یعنی نخ قرمز رو باید قطع کنید، نخ سبز رو بیارین داخل بافت که از اینجا هست، یعنی فضای تک زنجیره‌ای که داریم از اینجا قلاب رو وارد بافت میکنید، نخ سبز رو میارین داخل بافت، 3 تا زنجیره میزنید، 2 تا پایه بلند کنارش، یک زنجیره میزنید، دوباره از اینجا 3 تا پایه بلند کنار هم. به همین صورت ما این مدل رو میبافیم تا از اینجا ما کار رو شروع کردیم، به همین صورت داریم میبافیم تا این قسمت های پا رو پوشش بده. ببینید عزیزان من این قسمت رو بافتم و کامل شده. حالا باید قسمت پشت پاپوش رو ما ببافیم. برای این قسمت نگاه کنید شما اینجا که رنگ سبز تموم شد باید نخ رو قیچی کنید. آخرین رج رو هم با همین رنگ سبز باید ببافید. اینجا نخ رو قیچی کنید و این قسمتی که قیچی شده باید زیر بافت قرار بگیره. شما به این صورت بافت رو روی هم قرار بدین. این 3 تا پایه‌ای که از این قسمت داریم یعنی 1 2 3 این 3 تا رو از اینجا مد نظر قرار بدین. دقت کنید و باید از این قسمت نگاه کنید از یعنی ما بین این 2 تا پایه که پایه کوتاه داشتیم از اینجا نخ سفید رو بیارین داخل بافت. یا کلا نخی که این قسمت از بافت رو باهاش شروع کرده بودیم. ما اینجا 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3. روی این 3 تا پای بلندی که داریم روی هر کدوم یکی دونه بافت پای بلند میزنیم، 1 2 و 3. به این فضای زنجیره میرسیم. اینجا یه دونه میزنیم، دوباره روی این قسمت از بافت که 3 تا پای بلند داشتیم روی هر کدوم یکی یه دونه بافت پای بلند. ببینید این نخ شروع کار رو هم مثل من بیارین داخل بافت و ببافین. این کار باعث میشه که هم بافتتون تمیز میشه، نخ اضافه‌ای روی بافت ندارین، هم بافتتون سفت میشه از ابتدای کار. ببینید به این صورت. خب اینجا دوباره یه دونه روی اینا 3 تا، اینجا یه دونه، اینا 3 تا. به همین صورت ما میبافیم. گفتیم از این قسمت ما 3 تا پایه رو جدا میکنیم، 1 2 3 تا این پایه، یعنی این فضای تک زنجیره‌ای که از این قسمت داریم. خب من تا این قسمت گفتم ما برای این قسمت جلو 3 تا پایه رو در نظر میگیریم. ما از اینجا که فضای تک زنجیره‌ای بین این مدل ها داشتیم از اینجا نخ رو آوردیم داخل بافت، 3 زنجیره زدیم که معادل با یک پایه هست و این قسمت رو به این صورت بافتیم تا اینجا روی این فضای زنجیره‌ای رو هم یه دونه بافت پایه بلند میبافیم. حالا باید کار رو به صورت برگشت ببافیم. 3 زنجیره میزنیم، 1 2 3. کار رو میچرخونیم و از این طرف شروع به بافت میکنیم. این 3 زنجیره‌ای که زدیم مربوط به این قسمت از بافته، یعنی اینجا رو ما دیگه بافت نمیزنیم. میایم روی پایه بعدی به این صورت بافت پایه بلند رو تکرار میکنیم. هر تعداد پایه‌ای که برای رج اول داشتین توی این رج و ما بقیه رج‌هایی که میخوایم ببافیم باید داشته باشیم. برای من 33 تا پایه شده. پس این قسمت رو هم ما به این صورت میبافیم، یعنی روی پایه بلندهای رج قبل رو دوباره بافت پایه بلند میبافیم. من رسیدم به انتهای بافتم. آخرین پایه 3 زنجیره شروع کار هست. ما این 3 زنجیره رو میایم ما بین 3 زنجیره و پایه بلند یعنی این وسط رو بافت میزنیم به این صورت. این رج هم کامل میشه. دوباره 3 زنجیره میزنیم، 1 2 3. کار رو میچرخونیم و از این طرف شروع به بافت میکنیم. این 3 زنجیره مربوط به این پایه هست. پس دیگه اینجا رو نباید بافت بزنید چون بافت اضافه میشه و کار گشاد میشه. میایم روی پایه بعدی یعنی از اینجا شروع به بافت پایه بلند میکنیم. خب این میشه قسمت پشت پاپوش. حالا اندازه‌گیری به چه صورتی هست؟ برای سایز 37
ببینید این قسمت رو ما داریم کامل میکنیم. برای سایز 37 شما این قسمت رو 6 رج میبافین، یعنی به صورت رفت و برگشت مجموعش بشه 6 رج. برای سایز 38 7 رج میبافین، برای سایز 39 8 رج و برای سایز 40 9 رج. این برای سایز 40 هست من دارم میبافم و این قسمت رو به اندازه 9 رج به صورت رفت و برگشت میبافیم. بعد میرسیم این قسمت رو باید پشتش رو باید وصل کنیم و قسمت بالای کار رو ببافیم که پاپوشمون کامل بشه. از اینکه به اون اندازه مورد نظری که بهتون گفتم این قسمت پشت رو بافتین، دو طرف بافت رو به این صورت روی هم قرار بدین، به این صورت. این نخ رو باید از داخل اولین پایه از این طرف ردش کنید که میشه همون 3 زنجیره. باید از داخل زنجیره اول این رو رد کنید. نخ اصلی رو از اینجا و در نهایت هم از داخل نخی که روی قلاب هست عبور بدین. اینجا رو دقت کنید، ما 2 رشته نخ از این طرف بافت میگیریم و دقیق از قسمت رو به رو هم 2 رشته نخ داریم. حالا نخ اصلی رو از زیر همه این پایه ها رد میکنیم و در نهایت از داخل نخ روی قلاب دوباره 2 رشته نخ از این طرف بافت، 2 رشته هم از این طرف، نخ اصلی از اینجا عبور داده میشه و در نهایت از داخل نخ روی قلاب. این قسمت رو ما به این صورت به هم دیگه وصل میکنیم. بعد از اینکه این قسمت پشت رو به هم وصل کردین، حالا از این قسمت قلاب رو وارد بافت کنید، نخ سبز رو بیارین داخل بافت و 1 رج دور تا دور بافت پای کوتاه باید بزنید. ببینید ما از این قسمت ها که حالا یا بافت پای بلند داریم یا فضای 3 زنجیره ای، از هر کدوم از اینا 2 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 دوباره به این فضا میرسیم. از این قسمت 2 تا پایه کوتاه معذرت میخوام 2 تا پایه کوتاه ما از این قسمت ها میبافیم به این صورت. به این قسمت جلوی بافت که میرسین، از همینجا که ما کار رو شروع کردیم، یعنی فضای تک زنجیره ای، یه پایه از اینجا میبافین و حالا شروع میکنید روی این پای بلند ها یه دونه بافت پای کوتاه، 1 2 و اینجا هم 3. ما از این وسط هم یه دونه فضای تک زنجیره ای داشتیم، از این قسمت زیر زنجیره هم یه دونه بافت پای کوتاه. این قسمت ها رو به این صورت میبافیم، یه دونه پایه هم از اینجا و دوباره این قسمت هر کدوم از این پایه ها رو دوبار بافت میزنیم تا برسیم به این قسمت که شروع رجمون بوده. خب به شروع رج که رسیدیم، به اولین پایه باید با پایه بست این قسمت رو اتصال بدیم. حالا باید 1 رج هم بافت پای کوتاه همراه با بافت پیکوت ببافیم، یعنی ما 3 تا پایه اول رو دوباره بافت پای کوتاه میزنیم، 1 2 3. حالا بافت پیکوت میزنیم، یعنی 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3. میایم از این قسمت بافت، نگاه کنید ما از اینجا 3 تا زنجیره داریم، 1 2 3. از زیر 3 زنجیره این یه رشته نخ و این رو با هم میگیریم به شکل پایه بست تا بافت پیکوت به این صورت شکل بگیره. دوباره 3 تا پایه کوتاه، 1 روی هر پایه یه دونه، 2 3. 3 تا زنجیره، 1 2 3. برمیگردیم از اینجا که ما 3 تا زنجیره داشتیم، این زنجیره اولمونه، از این زیر این زنجیره اول این یه رشته نخ و این رو با هم میگیریم و به شکل بافت پایه بست این قسمت رو کامل میکنیم. این میشه بافت پیکوت. ما دور تا دور بافت رو به این صورت بافت پیکوت میزنیم. این قسمت ها رو هم به همین صورت. من تا انتهای رج به این صورت بافتم. آخرین بافت پیکوت رو که بافتم دقیق کنار همین پایه کوتاه به این صورت پایه بست میزنم و نخم رو قیچی میکنم. این هم کامل شده پاپوشمون هست. امیدوارم که ببافید و لذت ببرید و یلا رو در کنار عزیزانتون به خوشی سپری کنید. ممنون میشم که پست رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه که این پست به افراد بیشتری نشون داده بشه و اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین حتما این کار رو انجام بدین. زنگوله کنار کانال رو هم فعال کنید تا به محض آپلود ویدیوهای جدید شما اولین نفری باشید که از آموزش ها اطلاع پیدا میکنید. ممنونم ازتون.